توی ویدئوی امروز به عنوان یک پیش نیاز من به معرفی ابزارها پرداختم و ابزارهایی که خیلی برام پرکاربرد هستن شامل دستگاه برش، فرز مینیاتوری و سریهای فرز که استفاده میکنن و خیلی پرکاربردن توی این ویدیو خواهید دید. برای دیدن جزئیات بیشتر این سریها و احتمالا خریدشون لینک پیج ها و صفحات که میتونید اونا رو ببینید رو هم برای کسایی که داخل ایران هستن هم برای کسایی که خارج از ایران هستن قرار میدم. امیدوارم به کارتون بیاد و اگه سوالی داشتین توی قسمت کامنت ها بپرسید. این فرز مینیاتوری من هست و همونطور که میبینید فرز مینیاتوری درمل 4000 هست که بر اثر استفاده زیاد کهنه و کثیف شده. من به همراه این شیلنگی ازش استفاده میکنم. کارای این دستگاه باید بگم که من نزدیک به 4 ساله که این دستگاه رو دارم و خیلی ازش استفاده کردم و کارای بسیار خوبی داشته و با توجه به فشاری که بهش آوردم فکر کنم که امتحانش رو پس داده. نقطه ضعفی که داره اینه که متاسفانه لوازم یدکی این دستگاه برای کسایی که داخل ایران ازش استفاده میکنن موجود نیست و در صورتی که دستگاهتون خراب بشه یا زغالش تموم بشه به سختی تعمیر میشه و به سختی و با قیمت بالا قطعاتش گیر میاد. ولی در مورد کارایی به نظرم خیلی دستگاه خوب و عالیه. اولین سری‌ها که خب سنباده هستن دیگه، همتون به کارایشون واقف هستین و جزء سری‌های خیلی پرکاربرد که با گریدهای مختلف هم توی بازار موجوده میتونید استفاده کنید. البته که من بعد از اتمام اون سری‌هایی که مربوط به خود فرز مینیاتوری درملم بود، بقیه سری سنباده هایی که خریدم هیچ کدوم کیفیت قابل قبولی نداشتن. سری بعدی این سری نوکتیز هست که خیلی به کار میاد، مخصوصا برای خط انداختن موقعی که مثلا برای ساخت حیوانات یا کارهای مختلف برای خط انداختن و شیار انداختن و همینطور کار کردن روی نقاط ظریف و باریک به کار میره. این سری استوانه‌ای یک از سری‌های پرکاربرده که علاوه بر باربرداری برای خط انداختن یا حالتی وقتی جایی رو میخواین مرزبندی کنین یا خط بندازین یا شیار عمیق بندازین خیلی کارایی داره و خیلی سری مفیدی است. این سری برای باربرداری خیلی سری خوبی هست و من یه دونه دیگه هم داشتم که به مرور زمان بخاطر استفاده زیاد و گاهن نادرست آسیب دید. این سری برای باربرداری بسیار سری خوبیه و حجم زیادی از چوب رو با استفاده از این میشه باربرداری کرد. بسیار سری مفیدیه. این سری همونطور که میبینید بهشون میگن که سری‌های شمشیری. سری‌های شمشیری رو برای برش به خوبی میتونید ازش استفاده کنید و خیلی تیزه، خیلی تیغه خوبیه و خیلی کارایی زیادی داره و بهتون توصیه میکنم که حتما یه دونه از اینا داشته باشید. این سری و سری‌های مشابهش هم برای باربرداری مخصوصا در جاهای باریک و من خودم گاهن برای بافت انداختن روی بدن حیوانات هم ازش استفاده میکنم و حتی برای برش هم گاهی ازش استفاده میکنم، یعنی جایی که میخوام شیار عمیق ایجاد کنم توی چوب از این استفاده میکنم. نوعهای دیگه هم هست که من یکی داشتم که شیارهای این عمیق‌تر و کارای قوی تری داره که الان خب متاسفانه من شکسته و نبود که بهتون نشونش بدم. این سری از این سری‌های پودری طور هست که خب تموم میشه، یعنی بعد از این مدت استفاده میریزه و دیگه کارایی رو نداره. من از این سری معمولا برای ایجاد انحناهای نرم و به عبارتی وقتی که نمیخوام شیارهای تند و تیزی ایجاد کنم خیلی شیارهای سبک و نرمی رو ایجاد کنم از این استفاده میکنم
کلا نقش یک سنباده نرم و ظریف رو بازی میکنه. خیلی جای ظریف رو میتونید با استفاده از این سنباده بزنید یا باربرداری سطحی انجام بدید. و اینم یه دونه میخه که من سرش رو با سنباده یکم سابیدم تا لبه هاش تیز بشه و با این برای انداختن شیارها استفاده میکنم. پرنده ها رو با این در آوردم و نقش و شیارهای روی پرها رو با این ایجاد کردم. خیلی کارایی میتونه براتون داشته باشه. پاهای حیوانات رو، انگشتاشون رو مثلا من هم جدا کنم از این استفاده میکنم و خیلی میتونه در حالی که به راحتی میتونید بسازیدش، میتونید استفاده های خوبی ازش بکنید. این دستگاه برش من هم دستگاه ماکیتا هست. با توجه به اینکه ضخامت اکثر کارهای من بین 2 تا 5 سانتی متر هست، این دستگاه به خوبی کار من رو راه میندازه و من کاملا ازش راضی هستم. خب ویدئوی معرفی ابزارها و سریهای فرز مینیاتور رو دیدیم. البته خب من سری‌هایی که من استفاده میکنم بیشتر و متنوع‌تر هستن، ولی این سری‌های پرکاربردی هستن که میتونم بگم تقریبا توی تمام ویدیوهایی که مشاهده میکنید از کارهای من از این سری‌ها استفاده میشه. برای اینکه کاربرد بهتر این سری‌ها رو متوجه بشید، قطعاً توی ویدیوهای بعدی که از ساخت کارهام توی کانال قرار داده میشه میتونید ببینید که هر سری کجا کاربرد داره و کجا استفاده میشه. توی لینک خرید این سری‌ها هم میتونید با جزئیات بیشتری سری‌ها رو و کارایشون رو ببینید. البته که برای خرید خودتون مقایسه قیمت انجام بدین و هر جایی که فکر میکنید بهتره رو انتخاب کنید و از اونجا خرید کنید. من صرفا این لینک ها رو برای این گذاشتم که شما بتونید جزئیات اون سری فرز مینیاتور رو بهتر ببینید. و نکته بعدی این که در ویدیوهای آینده که از ساخت کارها در کانال قرار داده میشه، یک کانال تلگرام من ساختم و توی اون کانال تلگرام عکس کارها رو از زوایای مختلف قرار میدم که شما برای برش و برای ساخت بتونید ازش کمک بگیرید و از زوایای مختلف کار رو ببینید و خیلی فکر کنم که کمک کننده است. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. سوالهاتون رو در بخش کامنت بپرسید، پاسخگو خواهم بود و حمایت کنید از طریق لایک، کامنت و سابسکرایب. متشکرم. خدا نگهدار.